آنچه از حکم خدا شود به هر نکته ایام میدهد طریق بندگی به بندگان نشان. شرح توضیح مسائل است و شیوه عمل از کلام مرجعیت این سخن وقت بیان. حکم حج و روزه و نماز و بیع و حکم خمس آنچه مطلبش بود به بطن آیه ها نهان. حکم عید شرعی و اباحه و صید و شکار جملگی به حکم مرجعیت گشت ترجمان. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا ان هدانا الله. سلام، وقت همگی بخیر. امیدوارم که هر کجای دنیا هستید قلبتون سرشار از محبت امیرالمومنین علیه السلام باشه و ذکر اللهم عجل لولی یکل فرج بر قلب و زبانتون جاری باشه انشاءالله. از کربلای معلا با افتخار برنامه توضیح مسائل رو تقدیم شما عزیزان میکنم و در خدمت کارشناس محترم برنامه جناب استاد رجبیان هستم. سلام علیکم آقا، خیلی خوش اومدید. علیکم السلام، در خدمت شما هستم. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله و الصلاة و السلام على رسول الله و على آله آل الله لا سیما بقیت الله روحی و ارواح العالمین لتراب مقدمه الفدا. اللعنة الدائمة على اعدائهم اجمعین من الان الى لقاء یوم الدین. اللهم عجل لسیدنا العزیز الفرج. عرض سلام و خسته نباشید دارم خدمت دوستان و عزیزانی که همکنون از جای مختلف این کره خاکی ما رو دنبال میکنن. انشاءالله که همواره تحت عنایات اهل بیت مخصوصا حضرت صاحب الزمان علیه السلام باشید. من در خدمت شما هستم. خیلی ممنون شکرم. خدمت از بنده است. 2096477300304314 شماره ارتباط شما عزیزان با برنامه هست. از طریق تلگرام و واتساپ میتونید سوالات شرعی خودتون رو برای ما بفرستید و از طریق برنامه منتظر پاسخ سوالتون باشید. دوستان عزیزی که در طول برنامه تماس میگیرن اطلاع داشته باشند که ما بنایی بر جواب تماس ها نداریم، فقط پیام ها رو جواب میدیم و پیام ها رو هم در برنامه جواب میدیم. یعنی اگر روزانه چند صد پیام برای ما بیاد، چند صد سوال برای ما بیاد و تک به تک بخوایم جواب بدیم مقدور نیست و اینها رو به ترتیب میذاریم و در برنامه میپرسیم. گاهن پیش میاد که یک سوال مثلا دو سه روز تأخیر پیدا میکنه به خاطر وقت کم برنامه یا اینکه جواب سوالاتی که قبل پرسیده شده بیشتر هست. الا ای حالا از طریق اینستاگرام شبکه محسن علیه السلام میتونید ما رو همراهی بکنید به صورت لایو. از طریق تلویزیون امام حسین با فرکانس 12073 و ماهواره 11 میتونید ما را همراهی کنید انشاءالله. از طریق تلویزیون امام عصر اجل الله فرجه شریف الان به صورت آی پی تی وی، ولی از انشاءالله از یکی دو سه روز آینده اعلام میکنم به موقعش که میتونید ما را همراهی بکنید از طریق تلویزیون امام عصر در ماهواره و فیسبوک، یوتیوب همراهی هستن، برای همراهانی هستن برای شما برای تماشای برنامه. و یک نکته دیگه عرض کنم و ادامه برنامه رو تقدیم بکنم به شما که انشالله امسال دهه اول هم برنامه توضیح المسائل حداقل در هفته اول محرم تقدیم شما عزیزان میشه. یعنی بینندگان عزیزی که هر سال همراهی میکردن ما رو، برنامه رو همراهی میکردن و مجبور بودن دهه اول برنامه رو تماشا نکنن و منتظر جواب سوالاتشون باشن یا سوالات خودشون رو مطرح نمی‌کردن و برای دهه دوم می‌ذاشتن، امسال انشالله در خدمتشون خواهیم بود و حداقل تا ششم هفتم محرم که بعد که دیگه مراسمات از صبح تا شب هست در کربلا و وظیفه داریم که حال و هوای کربلا رو به شما تقدیم بکنیم، بلا شک در خدمت شما نخواهیم بود در این دو سه روز. جناب استاد بفرمایید اگر صحبت مقدماتی هست در خدمت. خدمتتون هستم. خب
اگر حضور ذهن داشته باشید، دوستانی که همراه همشگی ما هستن، دیروز در انتهای برنامه یک پیام و یک ویسی رو برای شما پخش کردیم که من از جناب استاد خواهش کردم که چون این سوال مبتلا به زیادی داره، اجازه بدید که فردا از ابتدا دوباره این رو پلی بکنیم، صدا رو بشنویم، سوال این بیننده رو بشنویم و جناب استاد صحبت بیشتری بکنن در مورد این سوال و نظر حضرت آیت الله العظمه شیرازی رو هم بیان کنن. دوستان و تا فرمان اگر آماده هست وایس پخش کنید تا هم من هم بینندگان هم جناب استاد بشنویم. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. خواستم بپرسم که وظیفه مادر عزاداری در ماه محرم چیست؟ حالا یعنی با توجه به این مسائل، این وبایی که الان هست و خب همه گیرم شده این کارونا، و بایستی چه کار کرد واقعا؟ و خب مرجع تقلید هم حضرت آیت الله العظمه حاج سید صادق شیرازی حفظه الله و رعاه هم هست. این یک سوال. خب این سوال اول بود دوستان، لطفا همینجا سکون جناب استاد جواب بدن. بفرمایید. بسم الله الرحمن الرحیم. ببینید اول اون چه که نقل شده، هیچ کسی از آقایون مراجع منع نکرده، مگر کسی بخواد تحریف کنه. و نظر از آیت الله العظمه شیرازی هم همینه، یعنی با رعایت مسائل بهداشتی مجلس نباید تعطیل بشه، حرم نباید تعطیل بشه. انسان ببینید، اسلام منهای اهل بیت دیگه، میبینید که همین وقایع سال 61 هجری رو به وجود میاره. اسلام بدون اهل بیت، امروز اسلامی که مردم دنیا ازش وحشت دارن و متنفرن، نه تنها مردم دنیا، حتی خود مسلمون ها هم از سنن اسلامی متنفرن. یعنی اسلام منهای اهل بیت او اصلا اسلام نیست، وحشیگریه. تجربه نشون داده و خود پیغمبر هم این رو میدونست و به ما اعلام فرمودن که اون روایت کتاب الله و اطرتی سقلین، این دوتا کتاب خدا اگه اطرت پیغمبر در کنارش نباشه، اون یک دین اسلام نیست، اون اصلا یه چیز وحشتناکی میشه. الان بار رعایت، یعنی خب متاسفانه وقتی که به مسائل اعتقادی میرسیم اینجوری داغ میشن، وگرنه حالا اگه اونایی که داغ شدند و بعدشون اومده و مثلا حرف میزنن، آیا پارک ها همه تعطیله؟ آیا بازارها تعطیله؟ آیا شهرها تعطیلن؟ همه در یعنی همه چیز منظم و مرتب طبق همون چیزی که یهود و وهابیت میخواد الان داره اتفاق میفته، که اینجا که میرسه اینقدر حساس میشن. البته ما نمیگیم که اینجا رعایت نکنند، اینجا هم باید رعایت کنند، همه جا باید رعایت کنند. زندگی رو که نمیشه همینجور که تعطیل نکردن، نمیشه تعطیل کرد. باید اون پروتکل های بهداشتی که هست رعایت بشه، مجلس عزاداری هم برپا بشه. یعنی این دوتا جنبه داره. حالا بنده یکم دوست دارم بیشتر سوال بپرسم در این مورد، اضافه بر سوال این بزرگوار، به خاطر اینکه الان خصوصا چون نزدیک به محرم هستیم خیلی ها منتظرن. دوتا جنبه داره، یکی از نظر اعتقادی خود شخص که بین خودش و امامش میمونه که چیکار باید بکنه، که بعضی ها مثل من میگیم که آقا پس وظیفه این به ابی انت و امی یا اون لبیک یا حسین که همیشه میگفتیم، یا جواب حلم ناصر سید الشهدا. حالا این اعتقادی شخصیه که نمیتونیم این رو به کسی تحمیلش بکنیم. یک سری هستن که اصلا میگن که آقا ببینیم مراجع چی میگن. خب که مراجع هیچ کدوم حسب فرمایش شما و چیزی که در فضاهای مجازی هم منتشر هست و ارتباطی که دیگه الان دسترسی داریم همه ما در طول دنیا با مراجع، این هست که کسی اعلام نکرده که عزاداری نکنید، کسی منع نکرده، کسی منع نکرده، ممنوع نکرده، ولی گفته رعایت کنید. و ما هم همونو داریم میگیم، حالا باز فردا تقدیر برامون درست نکنن، ما هم میگیم
مراسم تعطیل نشه طبق اون پروتکل ها. مثلا فرض کنید تو این قد متر مربع مثلا حسینی اگه قبلا این قد آدم جمع می شده، الان ببینید پروتکل بهداشتی اجازه میده چقدر آدم جمع بشه، همون قد آدم جمع بشه. مثلا اما این تعطیل نشه بهداشتی. همون دیگه، این تعطیل نشه، همون چقدر میگن همون مراجع، هیچ کسی از مراجع. آخه بعضی ها ضمن این که من چند روز قبلم اشاره کردم دین به منزله یه پیکره، یا باید همه شو بپذیریم یا هیچ کدوم. ببینید ما در طول تاریخ دین، خب این فقها و مراجع و علما و زعماء شیعه جانشین عام، نائبان عام امام زمان علیه السلام هستن. بل. در طول تاریخ حالا ما با این دسته کار داریم، خود حتی خود اهل بیت هم، یعنی از قبل از غیبت که دست خود اهل بیت بود و بعد از غیبت که دست فقها و زعما و بزرگان شیعه افتاده، همه چیز وقتی به جریان حضرت سیدالشهدا میرسه تغییر میکنه، حتی حکم شرعی. شما ببینید مثلا برای حج، بله، استطاعت شرط مالی جانی برای زیارت تحصیل شده. ببینه این چیزیه که یه وقت میخوایم بگیم این دین رو علیاذ بالله ما قبول نداریم، اون یه بحثه. اما بله. این دین، این دینیه که فقها فتوا دادن، عمل کردن و وظیفه عام این است که به فتوا عمل. بله بله. اونجا اگه شما احساس خطر کنی نباید بری. اگه رفتی حجت الاسلامت، حجت الاسلام نیست، نهایت حج مستحبی محسوب بله. میشه. اینجا شما خطر هم باشه باید برید. ائمه دستور دادن. فضای جدیدی تشکیل شده، حالا باز هم این رو شما بفرمایید به عنوان کارشناس برنامه، که یک کمک کرده باشیم به دوستانی که واقعا از این جریانات دارن اذیت میشن. واقعش همینه دیگه، داریم اذیت میشیم، یا حالا کسانی که بی خبر هستن. مثلا یک سری خبر پخش میشه که حالا یکم بیایم این طرف، فلان مجلس فلان جریان رو، فلان عزا رو نمیگیره به خاطر اینکه رعایت کنه مثلا شرط بهداشتی رو. این رو که اومدن جدا کردن و خیلی رسانه ها و خیلی هیئتی ها با توجه به رسانه ها اعلام کردن که آقا ما خودمون قدرت برگزاری مراسم رو نداریم به خاطر اینکه نمیتونیم، و نچسبوندن به مرجع. بعضی ها اومدن چسبوندن به مراجع و گفتن که احترام به مراجع بر ما واجب است و ما مراسممون رو نمیگیریم. حالا این از این طرف جدا، یک سری اومدن اعلام کردن، حالا حتی قبل از برنامه من یک خبری رو دیدم که اعلام کردن حتی شهر کربلا مراسم عزاداری و محرمش تعطیله به خاطر وضعیت کرونا. اینها رو چه کار کنیم؟ اینها صاحبان رسانه که دیگه رسانه دستشونه، هر دروغی خواستن به شکل بله. چون میگن که خودشون میگن هنر ما راست جلوه دادن دروغه. شما در اون دانشگاهی که اینا درس میخونن برید ببینید، تعطیل کردن کار اشتباه، افراد و تفرید بده. اگر این حسینیه مثلا اینقدر نفر قبلا داخلش می اومده و عزاداری میکرده، همون تعداد یا بیشتر از اون تعداد بره بده. یعنی ما نمیتونیم بگیم که اینجا مثلا نمیاد، ویروس نمیاد، باید رعایت بشه. بله. اگر همون تعداد قبلی بخوان اینجا جمع بشن، این افراده. اگرم بخوان کلن درشو ببندن، اینم تفریطه. میگم که مراسم نباید تعطیل بشه. حرم حضرت سیدالشهدا الان با قبل از اینکه این کرونا بیاد خب تغییر کرده. بله. یعنی میبینید که دائما میان ضد عفونی میکنن، گاهی یعنی اکثر اوقات شرایط تیم کل پزشکی دنیا همین طور با اون دستگاهاشون نشستن چک میکنن. بعد خب این رعایت یه چیزی رو، اما درو نبستن. یعنی این در حرم رو نباید بست، اما این تیم پزشکی آوردن و این ضد عفونی کرده اینا باید باشه. هیئت هم همینه، هیئت رو نباید تعطیل کرد، اما باید کاهش داد. جمعیت مناسبه با این متری که مثلا متر مربع حسینیه یا مسجدی که ما داریم. بله. ببینید مثلا سازمان بهداشت جهانی چی میگه، چقدر جمعیت اینجا جمع بشن از نظر او بلا مانع هست. بعد دیگه حالا مثلا رعایت ماسک و دستکش و این مواد ضد عفونی کنند و هر آنچه هست رعایت بشه، مجلس هم برپا بشه. این هیچ وقت ما نمیگیم که مثل قبل همون جمعیت همون تعداد جمع بشن. بله. و نمیگیم هم که تعطیل کنن. اونایی هم که به اسم مراجع این چیزا میگن میخوان سوء استفاده کنن. هیچ مرجعی امر به تعطیلی و منع نداده. نهایت همینی که من عرض میکنم، فرمودن که رعایت
رعایت این مسائل ضروریه. خب ضروری هم هست، انسان باید رعایت کنه دیگه. خودش اگه رعایت نکنه، خودش و جامعه بدنشون مریض میشه. اگر هم تعطیلش کنیم، خودمون و جامعه روحمون اصلا مریض که چه عرض کنم میمیره. بله. اهل بیت اگر که منهای اسلام شد، میشه اسلامی که میبینید دست داعش و نمیدونم این جور افراد افتاده. بله، حالا خدا رو شکر، حالا بیشتر از این دامن نزنیم به این موضوع، چون خیلی وسیعه و واقعا یک غربالی شده برای ما. همین کسایی که به قول دوستانی که در ایران داریم میگن که همینایی که میرن شمال، حالا اینطوری بیان شده، الان میگن که آقا عزاداری نکنیم، پس چرا اون انجام بشه این انجام نشه؟ و همین فرمایش که شما فرمودین، بازارها، فروشگاه‌ها، خیابان‌ها حالا پر هست، ولی خب گیر کرده به چیز. الا ای حال، من یه نکته‌ای رو عرض کنم با احترام به جناب استاد، خدمت رفقای خودم، عزیزان خودم، بینندگانی که بنده رو می‌شناسن، که هر خبری که پخش میشه سریع اون رو انتشار ندید. شاید این یک رفلکشن خاصی داره که بعد سرا میخوان ببینن که ما چی میخوایم بگیم. حالا من نمیخوام چیزی رو یاد بدم یا به کسی چیزی رو بیان بکنم، ولی خب همین که اعلام میشه کربلا تا 13 محرم تعطیل میباشد، شما سریع همین خبر رو منتشر کنید و مشخص این خبر از کجا در میاد، معلوم الحال خبرهای قبلی که رسیده به نتیجه نرسیده، این رو سریع دامن نزنید و منتشر کنید. خیلی ها واقعا با شنیدن همین خبرها ناامید میشن. قبلا هم داشتیم حرم در کربلا تعطیله، بارها همین رو خواستم عرض کنم. توی همین شرایط کرونا بارها اعلام شد که حرم امام حسین بسته شد و الحمدلله با افتخار عرض میکنم که ما و مجموعه رسانه امام حسین و رسانه های شیعه تلاش کردن که آقا اعلام بکنن که آقا حرم بسته نیست، شرایط خاص‌تر شده. بله، الان چندین روزه برای رسانه، برای روابط عمومی، برای برنامه، برای بنده، برای جناب استاد، برای هر کسی که ساکن کربلاست پیام میاد که آیا کربلا بسته شده؟ کربلا از ابتدای کرونا مرزهاش بسته شد. بسته این که هیچ کسی نتونه بیاد داخل نیست، شرایط رو رعایت میکنن. بله، ما هم نمیتونیم بریم نجف، تحت شرایطی باید بریم نجف، این نیست که بسته باشه. الحمدلله به لطف آقا سید الشهدا. مورد دیگر هست در این باب شما بفرمایید؟ تحقیقی که ما کردیم، این مسئله اصلش از یهود و وهابیته، یعنی اینا حالا اصلش ها، اینا بعضی از شیعه هستن نادانسته جاهلانه اسباب دست اونا میشن. اما میبینید که هر سال در طول تاریخ اگه نگاه کنید، مخصوصا این 10-20 سال اخیر، ایام محرم از قبل تا بعدش یهود و وهابیت خیلی ناراحتن، نمیتونن ببینن. بزرگترین اجتماع بشری برای شیعه است، برای حضرت سیدالشهدا است در اربعین، نمیتونن تحمل کنن. یا عاشورا همچنین، بعضی از عزاداری ها و شعائر حسینی رو نمیتونستن تحمل کنند، خب چون اصلا پیام سیاسی هم داره، خودشون میفهمن. مثلا مراسم تطبیر پشت دشمن رو میلرزونه، اون دشمن خودش متوجهه. خب بله. این از اونجا بلند میشه که امسال حالا یک بهانه جدید، بهانه خلاصه قانع تر، محکم و فربه و بزرگم و دهان پرکن و حسب ظاهر مناسب و اینا به دستشون افتاده، میخوان تعطیل کنن. ما هم هیچ وقتی نه آقایون مراجع فرمودن نه ما عرض میکنیم که مثل قبل باشه، ما میگیم رعایت بشه طبق همون چیزی که سازمان بهداشت میگه، اما تعطیل نشه. و من بعید میدونم که ندیدم و بعید میدونم هیچ کسی که روحانی باشه، مجتهد باشه، مرجع باشه، بیاد دستور به من یا تعطیلی دستگاه حضرت سید الشهدا رو بده. نهایت فرمودن که موازین بهداشتی رو رعایت کنید. خب ما همین رو میگیم ان شاء الله. خدا عاقبتمون رو ختم به امام حسین بکنه توی این شرایط. خب ادامه وایس این بزرگوار رو بذارید. لطف کنید امروز به ما میان برنامه ندید، چون فکر میکنم که 5 دقیقه بیشتر وقت نداریم. و در خصوص سوال دوم هم اینه که یعنی اگر یک فردی سال خمسی داره، حالا مثلا توی روز عید قدیر، بعد یادش رفته مثلا توی عید قدیر حساب کنه، آیا الان میتونه حساب کنه یا خیر، یا اصلا کلا تکلیفش چی میشه؟ ممنون. بفهم هر شبت. بله، کسی که اول باید
یه طوری برخورد بکنیم که حالا بنویسیم یادمون نره. بله. حالا اومدیم یادمون رفت. در اولین فرصتی که یادمون اومد فوراً، نه اینکه میتونه، فوراً، چون ببینید خمس از اون مسائلیه که اگه انسان مالش رو حلال نکنه خب همه مالش حرام میشه، نماز خوندنش مشکل پیدا میکنه، خیلی چیزا مشکل پیدا میکنه. حالا از روی عمد نبوده، یه هفته، ده روز، یک ماه یادش رفته، فوراً باید بیاد بشینه حساب کنه و مناسب همون سال خمسیش رو، ممکنه اون روزی که سال خمسیش بوده این مبلغ پول داشته، این قد خمسش میشده، الان اون پول از دستش رفته، خب طبیعتاً الان اگه بخواد حساب کنه خمسش کمتر میشه، در صورتی که شرعاً خمس بیشتری گردنش بوده اون بله. روز باید حساب کنه سال خمسیش چقدر خمس گردنش بوده، فوراً پرداخت کنه انشالله. چقدر زمان داریم تا فرمان؟ تقریباً 3 دقیقه و نیم. من یکی دو تا سوالای نوشتاری هم بخونم. این دو تا سوالی که برای شما عزیزان پخش شد، دوستانی که از تقریباً ابتدای برنامه رو نتونستن همراهی کنن یا برنامه دیروز رو ندیدن، دوست بزرگواری که سوال خودشون رو نتونستن پیامکی برامون بفرستن، به صورت وایس برای ما فرستن و ممنونم ازشون به خاطر اینکه اینطور واضح‌تر هست سوال. دوستان دیگری هم که فرستادن ان شاءالله در آینده نزدیک جواب میدیم سوالشون. خب با سلام، اگر در بدن خالکوبی باشد وضو و غسل درست است؟ ایراد نداره، یعنی همون تتوی دائم میشه که مانعی برای غسل و وضو محسوب نمیشه، ایرادی نداره. سلام و خسته نباشید، از حاج آقا میخواستم بپرسم، من 46 سالمه خانم هستم، الان 2 ساله من به گفته دکترم نشسته با مهر پایدار نماز میخونم چون مینیکس های زانوها ترکیده، باید عمل بشه؟ یک پامو دراز میکنم به خاطر زانوهام، نمیتونم سجده روی زانوهایم بروم. الان نماز من در این شرایط صحیح هست یا نه؟ التماس دعا دارم. بله خب نماز صحیحه، کسی که عذر داره نمیتونه ایستاد نماز بخونه باید نشسته نماز بخونه. حالا اگه وقت هست که میتونه، یعنی یه شخصی میگه من میتونم ایستاد نماز بخونم ضمن اینکه ضرری هم برام نداره، یا کسی میگه میتونه ولی ضرر داره، نه اگه ضرر داره لازم نیست. اگه کسی میدونه میتونه وایسه، ضرری هم نداره، خب وایسه هرچند دکتر بگه خدا میدونه. اما اگر که احتمال ضرر هست یا نمیتونه، وظیفه همون نشسته نماز خوندنه و صحیحه، هیچ ایرادی هم نداره. بله خیلی ممنونم. این هم بپرسم به عنوان آخرین سوال، امیدوارم که وقت باشه. سلام بر شما، من یک سوال دارم، آیا اذان اقامه نمازهای واجب یا 5 وقت نماز روزانه رو که میخوانیم واجب هست یا مستحب؟ اذان و اقامه قبل از نمازهای واجب مستحبه، استحباب داره. خیلی ممنون، شکرم جناب استاد. بسم الله الرحمن الرحیم، اللهم كن لولي كل حجة ابن الحسن صلوات عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين. خیلی ممنونم از همراهی شما در برنامه، خیلی ممنونم از جناب استاد. عرضم به خدمت شما دوستانی که موفق نشدن پخش زنده برنامه رو ببینن، از طریق فیسبوک و یوتیوب شبکه جهانی امام حسین علیه السلام میتونن همراهی کنن، همچنین از طریق صفحه فیسبوک برنامه توضیح المسائل. تقطیعات برنامه هم انشاءالله در اینستاگرام برای شما تقسیم میشه، از طریق روابط عمومی میتونید پیگیری بکنید، اگر سوال خاصی داشتید از طریق خود شماره برنامه توضیح المسائل که 2096477300044314 هست میتونید پیگیری بکنید، حالا چه زمانی که بنده در خدمتتون هستم چه زمانی که دوستان رابطه عمومی جواب شما رو میدن. منتظر جواب سوالاتتون باشید از طریق برنامه. یا علی مدد، حسن سلامت. چه از حکم خدا شود به هر نکته ایام، میدهد طریق بندگی به بندگان نشان. شرح توضیح مسائل است و شیوه عمل،